نون خرمایی مقوی و خوشمزه میتونه همه رو طرفدار خودش کنه، مخصوصا اگه خونگی باشه. با اکوکوک همراه باشید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 1/3 پیمانه شیر گرم، 3 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق چایخوری خمیر مایه، 1 عدد تخم مرغ و 1 دونه سفیده تخم مرغ رو مخلوط کنید. 25 گرم کره، 1.5 پیمانه آرد، 1 قاشق چایخوری سرخالی بهبود دهنده، 1/2 قاشق چایخوری نمک بریزید. در آخر کمی پودر هل بریزید و مواد رو حسابی مخلوط کنید تا به شکل خمیر در بیاد. خمیر رو خوب ورز بدید. روی خمیر رو با سلفون بپوشونید و 45 دقیقه استراحت بدید. خمیر رو ورز بدید. به این صورت برش بزنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. هر برش 45 گرمی رو چونه کنید و 15 دقیقه استراحت بدید. توی این فاصله به 20 عدد خرما، 2 قاشق غذاخوری پودر نارگیل، 1 قاشق غذاخوری کنجد، نصف پیمانه مغز گردوی خرد شده، 1 قاشق چایخوری پودر هل، 1 قاشق چایخوری دارچین، کمی جوز هندی و در نهایت 2 قاشق غذاخوری گلاب اضافه و خوب مخلوط کنید. تکه تکه از مواد بردارید و به صورت توپک‌های کوچیک فرم بدید. دوستان، ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. چونه ها رو باز کنید. وسطشون توپک خرمایی بذارید و بعد خمیر رو جمع کنید. روی سطح کمی پهنش کنید و مثل فیلم با چاقو به صورت گل برش بزنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید.
گوشه هر گلبرگ رو فشار بدید تا گرد بشه. داخل سینی فر بذارید و 20 دقیقه دیگه هم استراحت بدید. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه بهمون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید. یک عدد زرده، کمی عصاره زعفران و یک قاشق غذاخوری شیر رو یک دست کنید و روی نون خرمایی ها بمالید. به مدت 45 دقیقه داخل فر از قبل گرم شده با دمای 180 بذارید. 5 دقیقه آخر گریل رو روشن کنید تا برشته بشه. وقتی از فر در آوردید نونها رو با شربت بار یا عسل رقیق شده رومال کنید. به به، کافیه یه بار طعم دلنشینش رو در کنار چای امتحان کنی. عاشقش میشی. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.